هر وقت به زندگی فکر میکنم یاد سفر میافتم، چون زندگی بلندترین سفریه که هر کدوم از ما تجربه میکنیم، سفری که مسیرش هم اندازه مقصدش و چه بسا بیشتر اهمیت داره، چون شیوه زندگی و مسیری که میپیماییم هستش که مقصدمون رو مشخص میکنه. مسیری پر از پیچ و خم و راه و بیراه که یا باید نقشه راه دستمون باشه تا بتونیم به نهایتش برسیم، یا پشت سر یه راهنمای راه بلد مسیرمون رو ادامه بدیم. سلام، سلام که سلامتی میاره. برای بار اول که دیدمش خیلی شوکه شدم. مگه میشه؟ مگه داریم چشم به این عظمت؟ به قدری صدای خروشش ابهت داشت که تن آدم را از چند متری میلرزوند. همش پیش خودم فکر میکردم که چقدر آب تو دل این کوهه که این چشمه با این فشار داره خارج میشه و خیلی وقته که داره خارج میشه و تموم نشده. یه نکته جالب دیگه که در مورد بل بود، به خاطر سد داریان و آبگیری دریاچش قرار بوده زیر چندین متر آب مدفون بشه،
ولی با پیگیری جدی مردم و البته همراهی مسئولا این اتفاق نمیفته. ریزشو براتون توضیح میدم، ولی فقط همینقدر بدونین که بل امروز نزدیک 100 متر بالاتر از چیزی که سالهای پیش بوده. 100 متر یعنی اندازه یه ساختمون 30 طبقه. چه فشاری این آب داره که این همه پمپاژ میشه میاد بالا و هنوزم با این فشار تخلیه میشه؟ همش دلم میخواست یه تکنولوژی و ابزاری بود میشد کل این مسیر چشمه رو برعکس بریم و ببینیم از چه مسیری اومده، به کجا وصله، و هزار سوال جواب داده نشده دیگه. خلاصه با همون قانونی که از هر دستی بدی از همون دستم میگیری، بلم با مردم رفتار کرد. مردم نذاشتن چشمه غرق بشه و از بین بره. چشمه هم امروز با تبدیل شدن به یه مقصد ویژه گردشگری داره اقتصاد روستای حجیج که پایین دستش رو به خوبی میگردونه. چند و چوندش رو تو این قسمت میبینید. فقط میخواستم یه کلیاتی رو بهتون بگم و اینکه مطمئن باشیم اگر هوای طبیعت رو داشته باشیم اونم هوای ما رو خواهد داشت. بریم با هم ببینیمش. گفتم که میخوام برم و تا جایی که ممکنه بهش نزدیک شم، خنکای آبشو حس کنم و گوشمو بذارم بهش ببینم چه صداهایی از دل زمین آورده. توکل به خدا. بسم الله. خیلی هیجان انگیزه ها. البته یه مقدارم ترس چاشنی شده که خیلی طبیعیه. سعی نبردا به این قسمتی که من الان رسیدم میگن کلاهک، فرود خیلی قشنگی داره که اونم خیلی ماجراجویانه است. باید یه خورده دقتمو زیاد کنم تا بتونم بشینم روش. باید یه تعریف جدیدی برای بل قرار داد. نمیشه بهش گفت چشمه، نمیشه بهش گفت آبشار، نمیشه گفت رودخونه. یه چشمه، رودخانه، آبشاره که از وقتی که بعد از تغییرات جدید از دل زمین میاد بیرون 15 متر رودخونه است. او اول چشمه است، بعد 15 متر رودخونه است، بعد تبدیل میشه به این آبشار مهیبی که میبینید. خیلی پتانسیل داره اینجا، اصلا مغز آدم سوت میکشه. الان دارم همون کلاهکی که گفتم فرود میرم. جایی که میشه برم پایین تا صداشو بشنوید. چند ثانیه حرف نمیزنم، فقط میرم پایین.
خوب گوش بدید، این صدا از اعماق زمین میاد، کسی نمیدونه من شهش کجاست، چقدر پایین داره. طبیعت بزرگترین نعمتیه که خدا به ما داده. اصلا زیبونم بند اومده، نمیدونم واقعا چی باید بگم. به قدری پرفشاره که خیلی جرأت میخواد همین قدم بهش نزدیک شدن. در حدی آب داره میاد همینطوری که میبینید که یه خاور اگه زیرش قرار بگیره لهش میکنه. من که یه باره پوست و استخونم. همیشه بزرگترین درسی که تو طبیعت گرفتیم اینه که هر چه قدم همت و استعداد و تجربه انسان بالا باشه، ولی ما یه تیکه گوشت و استخونیم. اگر میخوام از این طبیعت استفاده کنیم، لذت ببریم و حتی در آستانه خطر بریم، باید اینو بفهمیم که خیلی قوی تر از ما تا جایی که میتونیم به قول قدیمی ها آسته آسته بهش نزدیک شیم و استفادهمونو بکنیم و دور.
موج و خروشی که داره نزدیک شدن با کایاک و کانو بهش مثل شوخیه. فکر نمی کنم به جز قایق موتوری چیزی بتونه نزدیکش بشه. آقا قادری بریم نزدیک، بریم از نزدیک یه نفسی بگیریم و به ادامه برمان برسیم. هم یه دونه تناب جلو قایق موتوری دارن که بگیریم موقع ترمزها و گاز دادن ها نیفتن. از اینجا ها داره شبنم و روزه آبش میاد. فضای منحصر به فرد و ویژه چشمه رو دیدین؟ با رودخانه کوچکش و آبشار زیبایی که به وجود اومده در کنار دریاچه سد، همه و همه‌شون مرهون توجه و خوش‌سلیقگی نسبت به محیط زیست و منابع طبیعی مونه، البته با رویکرد گردشگری. اتفاقی که اگر نمی‌افتاد الان چشمه زیر چندین متر آب غرق شده بود. البته این فقط یه بخشی از داستانه. همونطوری که کنار چشمه دیدید یه سری ساختمان نیمه ساخته هستن که قراره در آینده نزدیک انشالله تبدیل به زیر ساختای مناسبی برای گردشگری بشن. فضای پذیرایی، فضای اقامت، فکر کنید شب کنار این چشمه بمونید چه کیفی میده، و اتفاقات دیگه. و از همه مهمتر چیزی که ما به جد پیشنهاد میکنیم بحث ورزش‌های آبیه که این منطقه رو تبدیل به یک قطب ویژه گردشگری بکنه. از قدیم خیلی شنیدیم که شکر نعمت نعمتات افزون کنه. چشمه‌ای که سالیان سال باعث آبادانی و آبادی این منطقه شده، نوبت ما و اهالی این منطقه است که آبادش بکنیم.
با توجه به همین چند نکته کوچکی که پشت سر من روی تابلو نوشته شده با هم دیگه بخونیمش. حفظ چشمه بل نماد تعهد ما به محیط زیست. با رعایت محیط زیست نظارگر دریاچه پاک باشیم. منظور همون رعایت اصول محیط زیستی و مهمترینشون توی این فضاها بحث پسمانده. یعنی زباله نریزیم و اگر دیدیم جایی ریخته شده حتما جمع کنیم. و مهمترین نکته خط آخره. تنها یک زمین داریم. یعنی یک فرصت برای زندگی، یک فضا برای زندگی و طبیعت که آخرین میراث ما برای زندگی سالم بر روی کره خاکیه. به نظر میاد هوش و عقل اینطور تصمیم بگیره که تا دیر نشده سعی کنیم از این فرصت استفاده بکنیم و خودمونو صرف آبادانی کشور عزیزمون بکنیم. تا چند سال پیش رودخونه سیروان که از مهمترین رودخانه های کردستان محسوب میشه 60-70 متر پایین تر از اینجایی که من الان نشستم شکل میگرفته. از به هم پیوستن گاولان در سمت راستم که از اورامانات میاد و جاورودی که دست چپ منه و از شهرستان کامیاران شکل میگرفته، در این دو آب به هم میرسیدن و سیروان شکل میگرفته. به واسطه احداث سد داریان چند سالیه که سیروان، رودخانه سیروانه میگم، یه 60-70 متری قد کشیده. همیشه هم ساختن سد جز تهدیدات محیط زیستی محسوب نمیشه. مهمه که فقط تحقیق بشه، بررسی بشه، پیوستای محیط زیستیش رعایت بشه و با یه سری توجهات کوچیک بتونیم در کنار حفظ محیط زیست اون پتانسیل‌های گردشگری هم که به واسطه ساختن سدها به وجود خواهند اومد رو مدیریت کنیم. دنبالمون بیایید، از اینجا وارد سیروان میشیم. زمانی که تصمیم به احداث سد گرفته میشه چشمه بل در تراز رودخانه بوده، به ارتفاع 2-3 متر شاید بالاتر از رودخانه بوده طبق چیزی که اهالی میگفتن. و خب این حجم آبو میبینید دیگه، به واسطه آبگیری سد قرار بوده چشمه زیر شاید 70 متر و حتی بیشتر آب غرق بشه، ولی با یه ظرافت قشنگ، با یه خوش سلیقگی، با یه حفاظت صحیح و حساب شده از محیط زیست و به خصوص منابع ملی، این اثر طبیعی تصمیم گرفته میشه تا جا به جاش کنن. لوله گذاری میشه، حفاری های عمیقی صورت میگیره، بیش از 100 متر لوله میذارن تا حصه اصلی چشمه رو پیدا بکنن. سرمایه گذاری خیلی جدی میشه. ما اسناد و مدارک و حتی گالری چشمه رو دیدیم که از گذشته چطور بوده و به اینجا رسیده. همه این سرمایه گذاری ها و هزینه ها و مطالعات و مشورت ها انجام میشه تا چشمه احیا بشه به عنوان یک اثر طبیعی
که چه بسا اثرهای طبیعی و منابع ملی و طبیعی ما خیلی ارزشمندتر از میراث فرهنگی باشن. به این دلیل که اگر اونها نبودن اصلا حیات بشر شکل نمی گرفت و ما دارای میراث فرهنگی بشیم. خیلی نکته مهمیه ها. بماند. تصمیم میگیرن این اتفاق بیفته و به لطف خدا به صورت خیلی موفق چشمه از اون چیزی که سطح آب بوده و اصلا عظمتش دیده نمی شده بلند میشه و نزدیک به 100 متر میاد بالاتر بدون هیچ پمپاژی ها. خیلی از گردشگرها اصلا متوجه نمیشن چی دارن میبینن. این آبه تا چند سال پیش 100 متر پایینتر این بقیه چشمه‌ای که ما دیدیم میریخته توی رودخونه. به واسطه این اختلاف ارتفاع و رشدی که کرده تازه عظمتش داره دیده میشه که چه آبی بوده بدون پمپاژ، بدون مخزن، بدون هیچ چیزی، فقط نیروی آب و طبیعت و منابع زیرزمینی آب. حالا چه اتفاقی میفته؟ چشمه دیده میشه، تصمیم گرفته میشه که آباد بشه، بهش رسیده بشه. وقتی این اتفاق میفته ناخودآگاه اونم جواب بشر رو میده و اون هم سعی میکنه منطقه رو آباد بکنه. این چشمه به این زیبایی که دیدید محصول اون تلاش است. محصول اینه که با یه فهم درستی از منابع ملیمون حفاظت کردیم. گرچه توی خیلی از زمینه ها میبینیم خیلی شاد فاصله داریم تا اون ایدئال تو حفظ محیط زیست و حتی توسعش برای اهداف گردشگری، ولی وقتی هر از گاهی یه اتفاقات به این زیبایی، یه کوچک، یه نقطه در یک صد، در یک استان رو میبینیم، پشت آدم گرم میشه که یه اتفاقات خیلی خوبی داره میفته، امید بخشه و امیدواریم که این اتفاق در چشمه بل به عنوان یک نمونه و پایلوت تو نقاط دیگه کشور هم الگو برداری بشه. خیلی حس زیبایی قایقرانی در این رودخونه که به واسطه یه اون سد ایجاد شده. قایقرانی که یک اسکله خیلی زیبا داره که بعد از چشمه میریم سمت روستایی که هنوز معرفی نشده و اسکلهشو براتون به تصویر میکشم. گفتم که این سد و تغییر فضای چشمه آورده های خیلی زیادی رو برای این منطقه داشته. یکی از اتفاقاتی که خیلی دچار تغییر شده و از موقعیت هایی که خیلی تغییر کرده روستای زیبای حجیجه. آقا ارسلان از اهالی روستای. اول خودشو معرفی میکنه بعد با هم یک گپ و گفتی میزنه. آقا ارسلان خودتو معرفی کن برامون. با سلام، ارسلان شبرنگ هستم، ساکن روستای حجیج، فعلاً به عنوان سرپرست اسکله قایقرانی حجیج در این روستا فعالیت میکنم. زنده باش. اسکله قایقرانی، روستایی که اصلا شاید به جز یه رودخانه سیروان در گذشته کنارش آبی رد نمی شده، به واسطه سد دارای یک دریاچه بزرگ شده که حالا تصاویرشو بهتون نشون میدم، اصلا هوش از سرتون میره انقدر زیباه. باعث شده که یه اسکله زیبا اونجا زده بشه و قایقرانی توی دریاچه بشه یکی از تفریحات گردشگرا و حتی اهالی روستا. چند تا قایق دارید اونجا؟ نزدیک 25 تا قایق موتوری. ماشاءالله. تعدادی هم قایق تفریحی اولین، قایق پدالی. پدالوش؟ بله. بعد به جز گشت روی دریاچه دیگه چه فعالیت های مردم میتونن اینجا انجام بدن؟ کجاها میگردونیدشون تو جاذبه های دریاچه؟ حالا فعلا چون تازه شروع به کار کردیم، تقریبا از اوایل فروردین همین امسال 98 شروع به کار کردیم. خیلی خوب، آفرین. الان چند تا طرح در دست اقدام داریم به نوع طرحهای ورزشی و تفریحی. چی هست برامون بگو؟ طرح اجرای ورزش های روی آب از جمله قایق های کانوپلو. ماشاءالله. قایق های آلایک. بله دیگه. چی برای بحث گردشگری عمومی؟ چی حالا یکی مثل ما جوون نبود، خانوادگی اومده بودن میخواستن تو سد بچرخن. والا فقط استفاده از قایق های ورزش، این قایق های پارویی درست و قایق های پدالی و قایق های موتوری. ارسلان جان، این ایده که اینجا یه اسکله بزنید تو حجیج و مردمو بگردونید چطور شکل گرفت؟ والا با تشکیل همین سد که آب دریاچه اومد بالا دیگه حقیقت ما مجبور شدیم که این کارو انجام بدیم. شما اقتصاد روستا کلا چطور میچرخه معمولا؟
اقتصاد روستا الان قبلا صنایع دستی بود. بله. الان به غیر از صنایع دستی این دریاچه شده مایه خیر و برکت برای اهالی روستا. بله. الان ما تو اسکله نزدیک 30 نفر مشغول به کار هستیم. 30 نفر. کلا روستا چند تا جوان داره؟ نزدیک الان آمار حدودی نزدیک 80 نفر جوان. از 80 تا جوان حداقل 30 نفرشون به واسطه این صد و قایقرانی و اسکله دستشون بند شده و کار دارن. رسیدیم به عطفی که بارها ازش حرف زدم و تصاویرشو دیدید و اون فعالیت ویژه‌ای که روش داشتیم، چشمه بل. امکان نداره الان تو تعطیلات بیاید، خارج تعطیلات بیاید، اینجا رو خالی از گردشگر ببینید. یکی از مهمترین اتفاقاتی که افتاده همین اسکل است. یعنی مردم علاوه بر این که از کنار جاده که الان میبینید ایستادن و دارن چشمه رو میبینن، یک کیلومتر پایین تر توی اسکله حجیج میتونن سوار قایق شن و بیان از نزدیک هم یه گشتی توی دریاچه بزنن، همینطوری که ما الان با شما همراه بودیم. همین که از نزدیک بیان و این عظمتی که هر بار دیدنش مو به تن آدم سیخ میکنه رو ببینن، خیلی حس زیباییه. ارسلان از ورزش‌های آبی برامون گفت، قایق و کاناپولو و کایاک و پدالوش و همین قایق موتوریایی که الان هستن. منم میخوام انقدر که اینجا ذوق زده شدیم و کلی ایده تو ذهنمون گشت، دو تا ایده اصلی رو باش در میون بذارم. اولی ورزش‌های تنابی و سیم محور مثل تیرول و اسلک لاین و اینا که میتونه اینجا خیلی اتفاقات جالبی رو رقم بزنه، خیلی هم ساده بنا میشه، یعنی نیاز به سرمایه گذاری خیلی جدی نداره. دومی که گفتنش مقدار شاید دور از ذهن باشه، ولی تجربه و نشاط جوانی و همت ثابت کرده که هیچ چیزی دور از دسترس نیست، اینه که سری بعد نمیدونم شاید یک سال دیگه ما بیایم اینجا، دو سال دیگه بیان، یا نه اصلا دیگه درامون عکس بگیری بفرستی، گذاشتن یه اتوبوس دریایی حرفه‌ای روی این دریاچه است که قایق موتوریا کنار خودشون فکر کنید با اون آرامش یه دونه اتوبوس دریایی بیاید تا نزدیکی‌های آب، اصلا تجسمش دیوانه میکنه آدمو. واقعا دور از ذهن نیست، هیچ چیزی تو این دنیا دور از ذهن نیست، کافیه تصمیم بگیریم، همت والا داشته باشیم و با تحقیق و مطالعه و پژوهش و حساب شدن اون اتفاق واردش بشیم. اینا رو دیدید؟ هنوز روستای زیبای حجیج و اون اتفاقی که با دریاچه و بافت سنتیش اتفاق افتاده رو ندیدید؟ همراهیمون کنید. خوشحال شدم ارسلان، یعنی اولا که از آشنایی باهات خیلی خوشحال شدم و افتخار میکنم. مؤدب، با وقار، با تو معنینه، همون چیزی که همه کردا همینطوری هم و فوق العاده مهمون نواز، با روی باز ما رو همراهی کرد و الان به اتفاق ارسلان میریم به سمت حجیج. دنبال اون باشید. Thank you.
هجیج یه نمونه خیلی موفق در زمینه تلفیق تکنولوژی و تاریخ و فرهنگ اهالیش و جذابیت‌های طبیعی و منابع ملیش در کنار حفظ محیط زیسته که پا تو مسیر گردشگری و توسعه پایدار گذاشته و به قدری همه چیز اینجا به ایدئال نزدیکه و داره رشد میکنه که همه جای دیگه و نقاط دیگه که جذابیت‌های گردشگری بالقوه و بالفعل دارن لازمه بیان و از اینجا از نزدیک دیدن کنن و الگو برداری بکنن. چند بار تا حالا راجع به این صحبت شده که خیلی از روستاها، تمدنها و آبادیها به واسطه یک پیر و انسان محترم شکل گرفته، اون اونجا رو انتخاب کرده با توجه به انرژی هایی که بوده و بعد مردم دورش جمع شدن. داستان هجیج هم دقیقا همینه. مقبره جناب عبیدالله حاکی همین داستانه که نزدیک 1200 سال پیش تو این منطقه سکونت میکنن و بعد اهالی هجیج کم کم 7 خانواده و 7 طایفه در هجیج کنار ایشون شروع به زندگی میکنن و تبدیل میشه به هجیجی که امروز دارید میبینید، که البته یه بخشی از روستا به واسطه آبگیری سد رفته زیر آب. بارها راجع به ادب، متانت و مهمان نوازی کردها صحبت کردیم. ارسلان عزیزم یک نمونه بارز و عیان همین داستان. امیدوارم که هر روز ببینم هجیج داره رشد میکنه توی شبکه های مجازی و از نزدیک توفیق داشته باشیم دوباره اینجا رو ببینیم. خیلی ممنون ارسلان جان. خوش اومدین. آرزو دارم که بهترین ها براتون اتفاق بیفته، چون با تلاش و همت و هوشی که خدا بهتون داده دارید خیلی تلاش میکنید. خیلی ممنون. شما زحمت کشید. زنده باش عزیزی. خیلی خوشحال شدم. خیلی روستای قشنگی دارید، قدرشو بدونید.